سلام دوستان، پیربرد چوبک هستم، بیزینس کوچ و تحلیلگر اقتصادی. تو این ویدیو می‌خوایم تحولات داغ روزهای اخیر رو با هم بررسی کنیم. از جنگ‌های منطقه‌ای گرفته تا تاثیر این مسائل بر زندگی مردم ایران. بذارید خیلی بی‌پرده بریم سر اصل ماجرا. تو روزهای گذشته دنیا پر شده از اخبار تند و تحولات عجیب. مثلا ترامپ دوباره یک جنجال درست کرده با این حرف که خلیج فارس رو میخواد به اسم خلیج عربی صدا کنه. البته خودش که میگه هنوز تصمیم قطعی نگرفته، ولی این حرف درست قبل از ورودش به عربستان مطرح شد و خب یه بوی خاصی ازش میاد. از اون طرف پسرش جونیور ترامپ گفته خلیج فارس اسم تاریخی و غیر قابل تغییره. این حرفای ضد و نقیض نشون دهنده یک بازی سیاسیه. تا چند روز دیگه مشخص میشه که این صحبت‌های ضد و نقیض برای گرفتن امتیازات از عربستان سعودیه یا طبق معمول پرت کردن افکار عمومی از پشت پرده دور چهارم مذاکرات ایران و آمریکاست. حرکت‌های رسانه‌ای مثل داستان خلیج فارس شاید بیشتر برای منحرف کردن توجه مردم باشه تا پشت صحنه مذاکرات دیده نشه. دنیا خیلی سریع داره عوض میشه و وقتی اخبار رو با دقت دنبال می‌کنی دیگه نمیشه راحت از کنارشون گذشت. همین چند روز پیش دوباره از یمن خبر اومد که باز به یکی از ناوهای آمریکایی حمله کردن، اما هنوز مشخص نیست که آیا جنگنده F-18 خودش نقص فنی داشت یا واقعا با حمله یمنی‌ها سقوط کرده. ولی نتیجه یکیه، آمریکا داره توی این منطقه هزینه میده، هم مادی و هم حیثیتی. اینکه یک جنگنده فوق پیشرفته بیفته تو آب پیام کوچکی نیست. اینا نشونه‌های واضحی از اینکه اوضاع از کنترل غرب داره خارج میشه. درست در همین فضا هند بیانیه‌ای داده که دنبال جنگ نیست، اما همزمان پاکستان هم گفته حق دفاع برای ما محفوظه. این کشمکش‌ها و اخبار جنجالی این روزا خیلی مشکوکه. اصلا این دعوای هند و پاکستان با این شدت ناگهانی انگار ساخت و پرداخته یک نقشه پشت پرده است. چرا الان؟ چرا بعد از این همه مدت که خبری نبود ناگهانی دو کشور به جون هم افتادن؟ اگه با دید بزرگتر و کلانتری به قضیه نگاه کنیم، ممکنه ماجرا به برکس ربط داشته باشه. آمریکا الان شایداً نگران رشد برکسه. اونا دارن روی واحد پولی غیر از دلار آمریکا کار میکنن و این یعنی تهدید مستقیم برای سلطه مالی آمریکا. پس آمریکا دنبال تضعیف این اتحاده، مخصوصا از درون. هند عضو برکسه، ولی همزمان روابط خوبی هم با غرب داره. اسرائیل هم همین دیروز رسما اعلام کرد که پشت هند میسته. از طرفی هند با چین هم سر مسائل مرزی مشکل داره. حالا اگه آمریکا بتونه بین این کشورها اختلاف بندازه، عملا انسجام برکس میپاشه. مخصوصا اگر ایران رو هم بتونه از مسیر شرق جدا کنه و با مشوق‌های اقتصادی و کنار گذاشتن تحریم‌ها اون رو به سمت خودش بکشونه. اون وقت میمونه یه روسیه و چین. روسیه هم که با جنگ اوکراین مشغوله و نفسش گرفته شده. این یعنی برکس بی اثر میشه. دلار سر جاش میمونه و آمریکا دوباره میشه مرکز بازی. از طرف دیگه ارزهای دیجیتال و انرژی هسته‌ای دارن تبدیل میشن به ابزارهای قدرت قرن 21. آمریکا متحدینش نمیخوان ایران به چرخه کامل سوخت هسته‌ای یا بازارهای آزاد دیجیتال برسه، چون این یعنی استقلال، قدرت و کاهش نفوذ غرب در منطقه. حالا آمریکا دنبال چیه؟ راستش آمریکا همیشه تو چند جبهه بازی میکنه. از یه طرف تهدید میکنه، از یه طرف مذاکره. از یه طرف آتش بی‌ثباتی تو منطقه روشن میکنه، از یه طرف سعی میکنه بازارها رو به نفع خودش هدایت کنه. به نظر میرسه که شاید آمریکا بخواد یه بازار بزرگ مثل ایران رو برای شرکت‌هاش باز کنه، ولی نه به هر قیمتی. بیاین ببینیم این بازارها چه تأثیری روی ما دارن، روی مردم ایران، روی زندگی روزمره‌مون. اگر مذاکرات به توافق برسه، دلار میتونه بیاد پایین، حتی شاید تا کانال 40-50 هزار تومان. قیمت مسکن، خودرو، موبایل و حتی طلا هم ممکنه یه ثباتی پیدا کنه. حس روانی مثبت، سرمایه‌گذاری خارجی، اشتغال و امید به آینده میتونه برگرده. اما اگر تنش‌ها ادامه پیدا کنه و جنگ‌های نیابتی یا رسانه‌ای شدت بگیره، اون وقت دلار ممکنه اوج بگیره. قیمت طلا و ارز دیجیتال، کالاهای اساسی همه رشد می‌کنن. رکود و ناامیدی میره بالا و فشار روی مردم بیشتر میشه. حالا یه سناریوی دیگه هم هست. تغییر نظام مالی جهان. اگر ایران نقش فعالی توی برکس داشته باشه، تحریم‌ها میتونن بی‌اثر بشن و اقتصاد نفسی بکشه. ولی اگر منزوی بمونه، دوباره میریم سمت تورم، پول‌های ناپایدار و قطع ارتباط با دنیا. در نهایت باید گفت که ایران سر یک دوراهی تاریخی قرار داره. هر تصمیمی که امروز گرفته بشه، مستقیم روی سفره مردم تاثیر داره. روی نون، گوشت، اجاره، دارو و مهمتر از همه روی امید. دلار و طلا فقط عدد نیستن، شاخص آینده‌اند. نشونه اینن که ما به کجا میریم. اگر ایران بتونه با جهان تعامل هوشمندانه و مستقل داشته باشه، چه با شرق چه با غرب، آینده میتونه روشن‌تر بشه. ولی اگر بازی رو ببازه، مثل همیشه اولین قربانی مردم عادی خواهند. حالا بیایم اینا رو کنار هم بذاریم. سقوط جنگنده آمریکایی، بحران یمن، بازی رسانه‌ای ترامپ و پسرش سر خلیج فارس، شروع یک دفعه جنگ بین پاکستان و هند و نقش اسرائیل این وسط. اگه همه رو کنار هم بذاریم، اون وقت یه تصویر کامل می‌گیریم.
از اینکه جهان داره وارد یک مرحله جدید میشه. دیگه جنگ‌ها فقط با اسلحه نیستن. جنگ‌ها میتونه شامل جنگ روانی، جنگ رسانه‌ای، جنگ اقتصادی باشه و اونهایی برنده هستن که بدونن کی وارد کدوم جبهه بشن. اگر تا اینجای کار همراه من بودی حتما لایک و سابسکرایب کن تا تحلیل‌های بعدی رو از دست ندی.